تو این ویدیو قراره با هم دیگه ورژن دوم آموزش اتصال زیپ به کیفای موربردی رو داشته باشیم که نیازتون میشه این آموزش های دیگه و خب گفتم که ضبطش کنم که آموزشمون تکمیل تر بشه. برای انجام این کار در وهله اول احتیاج داریم به یک زیپی که اندازه کیفتون باشه، مناسب کیفتون باشه، سوزنی که ظریف باشه بره داخل مهره ها و همچنین نخ ماهیگیری شماره 3. خیلی خب بچه‌ها، من این آموزش رو دارم روی کیف مثلثی ضبط میکنم، واسه همین یه سری توضیحات اولیه مخصوص به اون کیفه. بچه‌ها ببینیم بدنه کیفتون رو که بافتین، نگاه کنین همچین چیزیه. حالا این رو باید به این شکل کنین، نگاه کنین همین شکلی روی خودتون قرار بدین، یه این شکلیش کنین که این حالت رو بگیره. حالا بذارین، میبینین این ابتدا و این سمت هم یه جوری بگیم این ابتدا باشه این انتها. این سه تا مهره رو میبینین، این مهره‌ای وسطشون رو علامت بذارین. و حالا ببینین بچه‌ها، ما میخوایم روی این قسمت ها زیپمون رو بس کنیم. این ورژن دوم رو واسه این ضبط کردم که توی ورژن اول اگه دیده باشین 2 تا مهره، این مهره‌ای که میبینین علامت گذاشتیم اینا جفت بودن و بعد میمدیم اینجا بالای زیپمون رو به اون بالا بس میکردیم و پایینش رو به پایین. ولی اینجا همینجوری که میبینین در ابتدا و انتها یه دونه مهره داریم دیگه، جفت مهره نیست. و این آموزش رو واسه این ضبط میکنم که وقتی این شکلی بود ما توی این کار توی این شکل بافت ها چجوری باید زیپمون رو بس کنیم. حالا ببینیم بچه‌ها، من این قسمت رو میام به این قسمت بافتم وصل میکنم. ببینین یه قسمت بالا داره یه قسمت پایین. من الان ببینین زیپتونم بذاریم بازش کنم، یه قسمت بالا داره یه قسمت پایین، 2 تیکه است دیگه. خب الان من میام یه تیکش رو به این تیکه از بافتم وصل میکنم و بعد میام که تیکه بعدی رو با هم دیگه وصل کنیم. خیلی خب بچه‌ها، ببینین من یک سمت رو همونجوری که میبینین وصل کردم به بدنه و الان میخوایم با هم دیگه اون سمت رو وصل کنیم. من دوباره علامت بذارم اون 2 تا مهره‌ای که بهتون گفتم رو. و بچه‌ها اینجا نختون رو بیارین و حالا نختون رو بیارین بچه‌ها و ببینین از یکی از این مهره ها باید کارمون رو شروع کنیم. من واسه شروع از این سمت شروع میکنم. خب نختون رو بندازین داخلش، یه سرش رو در حد 15-20 سانت بذارین و با سر دیگه نخ گره بزنین. چند تا گره بزنین. و بعد اون سر کوتاه نخ رو قیچی کنین و حالا میخوایم با این سر بلند نخ به کارمون ادامه بدیم. ببینید حالا تو این موقعیت باید بیاین نختون رو از سوزنتون رد کنید به این شکل. دوباره یکم کوتاه بزنین، در همهیت نمیخواین گره بزنین، حواستون فقط باشه که بیرون نیاد. و حالا شروع میکنیم. بچه ها ببینید اینجا باید بیاین وقتی این گره و همین کار کردین، حالا باید بیاین از روی این قسمت از زیپتون که به نزدیک این مهرمون هست رد شین. ببینید به این شکل. فقط اینجوریه که اگه مثلا میخواین این سمت زیپ رو وصل کنین باید یک جوری رد بشین از این زیپتون که سرش بیاد این ور. ببینین من الان باید به این شکل رد بشم چون میخوام الان این سمت زیپم رو وصل کنم دیگه. باید سر سوزنم بیاد به سمت این سر زیپم و این قسمت از بافتم که قراره اتصال اتفاق بیفته و بعد میکشمش. یکم ممکنه گیر باشه، با انبر دست بکشین به این صورت. میبینین؟ حالا دوباره وارد این مهره میشیم، محکم بکشین، دوباره میایم داخل زیپمون و این فرایند رو یه چند بار تکرار میکنیم.
حالا اینجا واسه من دیگه اوکیه و اینجا که اوکی شد واسهتون، همین جایی که روی زیپین رد کردین باید بیاین از اولین مهره این قسمت که قراره اتصال بهش اتفاق بیفته رد کنین. رد میکنم و بعد بچه ها ببینین، بذارین اینجا واسهتون توضیح بدم. نگاه کنین این دوتا این یه سری مهره این لبه که ما از روشون هی بعد رد شیم داخلشون. حالا دوتاشون رو در نظر بگیرین، این زیپتون رو هم زیرش در نظر بگیرین. بین هر دوتا مهره یه فضایی از این زیپ هست، خب که ما الان با این فضا کار داریم. هر وقت که وارد مهره از این لب شدین باید بیاین روی همین قسمت از فضا که بهتون نشون دادم یه کوک بزنین، یعنی برین داخل. ببین از این مهره که خارج شدی دقیقا ماماس بر اون بری داخل زیپ و بعد ماماس بر اون مهره کناری یکم عقب‌تر بیای بیرون، اصطلاحاً یه کوک میزنی. این شکل. و اینجا که کوکو زدی وارد مهره بعدی میشی بچه ها. به این صورت حالا دوباره همین فرایند رو تکرار میکنی. الان از مهره اومدی بیرون، ماماس برشون فضای زیپ، میری داخل، توی فضای همین دوتا مهره یه کوک میزنی و حالا میای بیرون و وارد مهره بعدی میشی. به این شکل بچه ها. خب به این شکل این زیپتون شروع میکنه همینجور که میبینین به بافتتون متصل شدن. حالا همین روتین رو ادامه بدین تا برسین به انتهای این قسمت، اون یکی سر، اون مهره‌ای که علامت گذاشتیم. من اونجا میبینمتون تا بهتون بگم که چجوری انجامش بدین. خیلی خب بچه ها، همینجور که میبینین من همین شکلی اتصال رو انجام دادم و الان رسیدم به انتها. بچه ها از کجا بفهمین انتهایین؟ به اون قسمت که رسیدین، این مهره علامت گذاری شده، اینجا که بودین، این مهره کناریش آخرین مهره از این ردیفی که داشتین وصل می‌کردین، اینجا قراره کارهای پایینی رو انجام بدیم. به این صورت که الان چیکار کنین؟ به این موقعیت که رسیدین دوباره باید بیاین داخل و روی زیپ، فقط این سمت رو دوباره انجام بدین. میاین داخل و بعد میرین داخل این مهره علامت گذاری شده و حالا چندین بار این کار رو انجام میدین. خب بچه ها این کار که چند بار انجام دادین، بعد الان دوباره من وارد مهره میشم و حالا این مهرم رو میبرم این نخم رو میبرم داخل مهره ها. میخوام به اینجا برسم که بتونم قشنگ نشونتون بدم. خب حالا به اینجا که رسیدین ببینین الان این خونه ها رو میبینین، هر خونه 4 تا مهره داره و گوشه همشون نخ وجود داره. ما داخل یکی از این گوشه ها، کنار یکی از این گوشه ها میخوایم این کار رو انجام بدیم. من سوزنم رو دیگه در میارم. ببینید بچه ها، اولا که از این سمت نختون رو بگیریم یه حالت گره تور به وجود بیاریم و حالا اون یکی سر نخ رو بیاین از زیر همین گوشه‌ای که مشخص کردیم رد کنین. ببینین از زیر میارین و بعد میرین داخل همون گره که وجود آوردین، یه گره دوباره تکرار میکنین اینجا رو یه حالت گره تور و بعد نختون رو از زیر این گوشه‌ای که مشخص کردین میارین بیرون، میرین داخل اون گره، یه گره دیگه به وجود میاد، دوباره اینجا رو میبینین یه حالت گره تور و بعد سر نخ رو از زیر همین گوشه میاین بیرون، این داخل این گرهی که تشکیل دادین رو میکشین.
به همین شکل کارتون به اتمام میرسه. اینم از این زیپ بچه ها، میبینید. حالا برین اون سمت رو هم شما وصل کنین و کارتون دیگه به اتمام میرسه. اینم از این آموزش. امیدوارم از این آموزش لذت برده باشین. بچه اینجا کانال ژامور پر از این آموزش مورد بافیه که اگه دوستش داشتین، دوست دارین این آموزش ها رو، بهتون پیشنهاد میکنم حتما یه سر به کانال بزنین. و اینکه مرسی که تا آخر تماشا کردین. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.